خوش اومدی. ماشاءالله چقدرم چمدونتون سنگینه. شما چی فرمودی؟ من هیچی. گفتم بی خبر اومدی. ببخشی خونه بچه داری دیگه. برای مدن خونه پسرم باید حتما از شما اجازه میگرفتم؟ نه خیر. من گفتم اگه شما خبر داده بودی من خودم میمدم دنبالت. بی خبر اومدم که از حال و روزش با خبر بشم. بله بله. الهی من بمیرم. چقدر چشم گذاشته و قلم زده تا این خونه ساخته شده. بله، ولی بالاخره صاحب خونه شدیم. وی مادمازل، سه جوست؟ بله. عکس پدرجونه؟ لطفا چند تا میخ. چشم الان میارم. جواب نمیدی منو بدبخت کردی. زبونتم درازه. چطور بدبخت کردی؟ بچی بدبخت کردی. هر چی میکشم از تو میکشم. آقا حرف زبون از صبح تا لیل زلزله میکنه. اینجا خودت پیدات کردم. از دست من میگیری. میبرم اخراج. حالا من اخراج شدم بابا. بدبخت شدم از اون بپرس. بله. بله. بیا نگاه کن از صبح تالی فازو برداشته. یعنی اخراج؟ آقا از این بپرس. من بپرسیم؟ من گفتم برو عکس مردم با اون فضاحت بزن رو تابلو آبروی حیثیت ملت ببر. یعنی دیگه نیازی نیست من برای تحقیق برم برای اخراج ایشون دیاره؟ ای بابا داداره زاد الان این ساختمون میاد پایین. دادا ساختمون پایین نمیاد. خسرو این قصه ما با نو شوخی کردی دیگه. من سر همچین مسائلی رو با تو شوخی میکنم؟ بیا الکی نیست که مینا 10 بار زنگ زده دیگه. الکی نیست دیگه. میدونم دیگه. یعنی اخراج. نه آقا لطفا تندر برید. یا آقا قلمکار رو بریم شرکت تحویل بدیم. خلاص دوره کارمندی ما هم که به سر اومد. نه داد رضا. خواهش میکنم منو تن رضا. هر زه بری منم بار بیا. داد رضا. یعنی من پرس جو هم نرم بکنم؟ آقا اخراج. اینقدر که اگه 10 تا واسطه هم بیاد دیگه نمیتونه کار برای درست کنه. خوشم اومد. واقعا این مسئولیت فرهنگی اقتصادی ها داشت رو پول من فشار میورد. خیلی خوشحال شدم. آقا برید. باشه چشم. رو چی شد؟ بله. منو تنه نرم. نمیذارم. تنهاتون نمیذارم. هر زه میری منم باید میاد داده. همه رد تو دارم. همه این بنده همون. تنهش نرم. خب میترسه. منم با این بالش. خوب شد؟ یکم به راست. بله. راست. یکم. کم. نه. نشد. یه ضربه بر طرف چپ. چپ. مینا خانوم. شما حواست کجاست؟ ببخشید الان حواسم جمع کنم. بذار این ور وایسم. الان درست خوب شد؟ یکم ببر به طرف چپ. ماشاءالله پدرجون چه هیبتی داشتن. عاشقی وزت خجانتی حشمت یگانه، حشمتی که هیچ وقت تکرار نمیشه. یکم برو چپ عزیزم. چپ. بله جان. چپ. عزیز من میگم برو چپ. تو چپ و راست رو نمیدونی؟ بله چپ. اصلا بلش کن. مثل که هیچ کاری از دست تو بر نمید. خودم میام. چشم بفهم. زلزله میشه. تو میام. چی داشتی؟ چپ بزنه. آجور بزنه. کسی میشه. آقا شرکت خودتونه بفرمایید. سلام. آقای قلم. آقای قلمکار. نمیدونی چه بزنه ما اومد توی چپ. من یکی میگم دوباره دارم یه چیزی میشم. موقعی میشه خوب. خانم. آروم باشید. سلام آقای قلمکار. پدر تو سایه سالم بفرمایید. آقای شرکت بفرمایید نیرو. بفرمایید. خانم دارم اون رفت. آروم باش.
زلزله شد. نه آقا پدر کار کرد. هیچ چیزی نکرد. آقا جون من که خوب بود. من الانم فقط شلوغ نکنم. شلوغ نکنم. آقا جون بیا یه دقیقه. آقا آروم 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 گرد و خاک، چربی، چیدمان غلط، قویان پر از انرژی منفی. زندگی، رابطه احساسات، آموزش و فرهنگ است عزیزم. من تعجب میکنم پسر من و نوه من چجوری تو این محیط دارن زندگی میکنن؟ شما تازه رسیدین، خسته این. اصفهان همیشه پر از خاکه. شیشه چی؟ هیچی از اونور پیدا نیست. برای نم بارون دیشبه. این چربی چی؟ از این روغنه بی کیفیت دیگه هر چقدر میسابی پاک نمیشه. سه جوست مادمازل. مرسی بیا. میشه خواهش کنم هرچی مواد شوینده داری برداری بیاری بریز اینجا؟ چشم. چرا بداری من نگاه میکنی؟ پس چرا بلند نمیشی؟ بله بله چشم. من نمیام. آقا جون بیا. من نمیام. آقا جون بگیر. آقا جون برم خواهد. آقا جون بگیر. نمیخوام. نوزو. آقا جون. بازه باش در خواهد سایی. بازه باش. بازه باش. نمیخوام. چیکار کردی ما آقا جونی من؟ آسمون، خیابون، ساختمون، همه داره میار فایی، آقا بعد رفتن شما گرفته خوابید ما گفتیم خب ماجرا تموم شد خیالمون راحت شد. اما صبح که پاشد نمیدونم چرا یه او شکه شد فاز وحشت گرفته بود. بله، آقای مجید قلمکار، پدر شما سعی سالم تحویل شما واقعا موثر نیست که دیگه ما ازش نگهداری کنیم، درسته؟ این ساختمون داره میاد پایین. آقا جون آروم باشی، اینجا که میدونین چقدر محکم است که تا هشتش در زمانت داره. تمام کل ششه نکا کن. بله بله چشم از این شروع کن. اینجوری چرا میشونی؟ پچه که کنه؟ اینجوری. بله اینجا چشم چشم اصلا درد گرفت نه ولی چشم بله خودتون گفتی هم بالا به پایین بکشم بله چشم گفتم که اینجوری نه اینجور بزن اینجور تو اصلا بس که کار خونه بلد نیستی آخه مامان جو همیشه شیشه ها رو یوسف پاک میکنه آه موندیو یوسف مگه بیرون کار زندگی نداره که بعد بیاد تو خونه شیشه برای تو پاک بکنه من مریضم یه کاری کردن شما با آقا چی کردن من درد میکنه من سرطان خون دارم آقا جون زبونم لال نبینی آقا جون چربی دارم عمرم به دنیا نیست آقا جون انشالله زنده باشی این حرفاره نزنیم تو رو خدا من به دکارم من به خاتون به دکارم من احمد شوقی به دکارم یه درست میگه چند بارم به احمد شوقی دیگه کیه به دکارم دیگه آقا جون من به دکاری هم بدم من پول چچ پول پولی نخ هرچی داریم یه لحظه هم یه لحظه آقا جون آروم باشین چشم آقا جون نگرانه دیگه تفلک نگرانه من نجا آقا جونی تو هم بلند شو برو هرچی پولی نخ داریم برداری پول بیار چچ بیار پولی نخ بیار صفته بیار خانم خانم یه دیگه آفتر برده بیار نگهداریش قشنگی نخریدنش
خریدن رو همه بلدم. نگهداریش مهمه. بودو یه آب بذار یه چایی. البته من نسکافه میخورم. نداری؟ خیلی خوب همون چایی. متاسفانه با این آجری که خورد تو شیشه باعث شد آقا جونم شوکه بشه، حالش هم بدتر بشه. متاسفانه برای چی آقا مجید؟ بابا این حالا این معنویه. کاشکی که دوچار همه بشه، سراغ همه بیاد، سراغ من بیاد، سراغ شما بیاد. این حرفا چیه؟ بفرمایید درست سرت بگردم، یه ذره آب بخورین. آقا نفهمیدی سنگو از کدوم طرف اومد؟ ها؟ یوسف شما متوجه نشدی سنگو از کدوم طرف اومد؟ اصلا خود شما متوجه شدی از کدوم طرف سنگ اومد؟ آجر بود آقا. آخ چون آجر و سنگ و شیشه و شکی نداری که. مهم اینی که کسی متوجه نشده کی بوده، یعنی اصلا کسی نبوده که کسی متوجه بشه، یعنی بوده ها. منتها من اونجوری که من و شما غرق در مادیات فارغ از معنویات میبینیم، آقا یه حال خریدنیه ها، ما باید خوشحال باشیم، یه حال معنویه. یه قلوب دیگه بخور. ای جان قربونتون برم آقا جون. آجر بود. بله شما تکیه بدین راحت بشین. بفرمایید. خواستم اینو آقا شما بفرمایید. آجر اصلا از این 3 سانتی ها بود، سولاخ سولاخی های جدید ها. حال ایشون مهمه که این آجر رو همون موقعی که پرت شد ها این آقا رو یه تکونی داد. کاش شما هم یه تکونی میخوردیم. نه ما برای که سعادت نداریم، سعادت میخواد این تکونه ها. این حالا اولا سعادت نه من، نه یوسف، نه حتی شما از این سعادت ها ندارید. این آقا لایقش بوده که همچه سعادتی اومده سراغش. ما واقعیتش منتظریم که شما یه تکونی بخورید. اون کیف اونجاست که ما حرکت از خدا برکت است. من تکونی معنوی رو گفتم. اومدم چه خبره؟ یه دونه در بزنی میشنوم دیگه. هر چیزی دارم از خونه زندگی من ایراد میگیره. بمیرم برم. یکی نیست بهش بگه برو انرژی منفی از زندگی خودت جمع کن. به مال من چیکار داری؟ وسواس گرفته وسواس. مینا خانم. بمیرم برم. مینا خانم. بله. این مواد شوینده قوی کجاست؟ نمیدونم، باید بیام ببینم. دارم را پله‌های پایین تمیز میکنم. چه خوب. میشه این جلو پاگرد خونه ما هم تمیز کنی؟ واقعا زبون قاصره، یعنی من به حال این آقا طبقه میخورم. یوسف میدونم، یعنی من نمیدونم الان بینت بد این چیه؟ همین کمی الان من دارم به خودم مسلط میشم، تکلم میکنم تو این جمع، اصلا جلوی بغضم رو میگیرم. خودش خیلی کاره. این همه جمعیت کره زمین شما نمیدونین بین هزاران آدم 100 ساله یه باری هم چه حالی میشه یکی. آقا به خودش اومدی میگه بدهکارم. چی فرمودین آقا؟ من بدهکارم. بفرم آقا جون. شما به این 2 نفر بدهکاری؟ به ما بدهکار نیست، ولی بنده خدا شاید عمرش به دنیا نیست که اینقدر میگه. من آقا زبونت لال چه؟ نه اینه اینه. یعنی چه؟ به خاتون بدهکارم، به گذشتم بدهکارم، به شراکتمون بدهکارم. هیپنوتیزم جواب داد. ببینید یادش اومد؟ هیپنوتیزم چیه یوسف؟ این جفنگیات خرافات کدومه؟ حال آقا تو درجات بالاست. آقا به شما که بدهکار نیست که آقا جونم. نه به خانمی خاتون بدهکاره. خودی خانمی خاتون تشریف بیارن ببینیم چقدر بود اسم بدهکاری رو چشم. آقا جون چقدر به خانم خاتون بدهکاری؟ حدوداً 3-4 میلیون. نه آقا 40 میلیارد. 40 میلیارد. بله آقا جون الان که کیف نیوردم که 40 میلیارده. 40 میلیارد میگه. چند آقا؟ 3-4 میلیارد. آقا 40 میلیارد. آقا جون آخه چه کاری بوده، چه شغلی بوده، چه شراکتی بوده؟ آخه 40 میلیارد انگار پول الف خرسه. دیگه خوب چه مالی چه چه تومن بوده دیگه. غلامم میاد میگه غلامم رو کفن کنم اگر غیر از این باشه که میگم. تصدقتون اکلیل تاج سر بزرگوار حیف دو بر حیف تر داری شعر میگه. ساختمون هنوز صفری در نمیاد.
برم که نداشته باشه، صفرم که نباشه، همین که شما دستور بدید برای من تمومه. بفرمایید. به هر حال بهتره که دیده بشه. عزیز من تصدقتون از نظر من نیازی نیست، تمومه. بفرمایید. کجا بفرمایید؟ بانک محضر قولنامه ندیده؟ تصدقتون تاج سر نگین. شما صفراش که مشخصه، فقط عدد بده. به نظر من مهمه که دیده بشه. بله، باز شود. سلام. سلام. دیده شود بلکه پسندیده. باز نمی شود، دیده نمی شود، ولی پسندیده می شود. عدد بده. آه به به، بالاخره اومدید عزیز دل. ببینم من اینه که تو اخراج شدی. بله. خب باید از حال حواست به دخل خرجت باشه. نه دخل خرج به چی؟ ای بابا جون، باید حواست میناس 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 بابا میناس بابا بهش بگو بگو دست گلاب بدی. باشه باشه باشه. بله بله بله. قابکس رو مرده؟ قابکس رو مرده؟ قابکس رو مرده؟ قابکس رو مرده؟ خب آروم باش. نه من، نه نه، بس بس نیست، اون تمیز، اون تمیز، باش باش من خوصر باش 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 آیه جوری میگه قابکس رو مرده؟ قابکس رو مرده؟ قابکس رو مرده؟ قابکس رو مرده؟ باشه، حالا انگاه واسه خود باباش اومده. بابا تو نمیدونی اون کیه؟ چند روز میمونه میره، این چند روزم رو اون چند سال تحمل کن. زن بدی نیستا، فقط یکم سخت گیره. این قاب عکس هم بود که میگفتی بخور دیگه. وسواس، وسواس هم گرفته. بدت نیادا، شوهرت هم دیگه خیلی بی مرد بعد یکم جذبه داشته باشه. خسرو ما رو ببین، فقط کافیه یه نگاه به مادر خواهرش بندازه، میشینن سر جاشون. سلام. سلام مریم خانم. ببینم آب تو این ساختمون همیشه اینجور کمه؟ راپله هم که داره عین آینه میدرخشه. مینا خانم اینجا چی کار داره میکنه؟ داشت راپله ها رو تمیز میکرد، یهو فشارش افتاد پایین. الان کجاست؟ اونجا نشسته. تفلکی داره جور منم میکشه. بفرمایید، بفرمایید تو. بله، رنگورشونم خیلی پریده. مینا خانم. جانم. بله. چطوری فشار تندی اومد بالا؟ برای اینکه راپله تمیز کرده. بله داشتم. کجای این راپله تمیزه؟ داشت راپله های پایین رو تمیز میکرد. بله. میشه خواهش کنم راپله های بالا رو از فردا تمیز بکنیم؟ چشم. این دو سه نفر کیان الان دور ساختمون دارن میچرخن؟ به نظر من که خیلی مشکوک اومدن. مشکوک؟ آره. ببخشید با اجازه. اوه، موندیو. یه کوچکیو. چیکار کنم؟ یه بچه کوچکیو. آشنا؟ آشنا؟ نه نه نه، آشنا نیستش، هستش. حسن، داینا. نه نه، فکر میکنم از طرف شهرداری اومدم برای این وام نوسازی. همون وام نوسازی که آقای یوسف یواشکی گرفت؟ یعنی چی یواشکی؟ یواشکی چرا؟ نه چیزی نیست. بله. از طرف محل کار یوسف بشه یه وامی تعلق گرفت. مریم جون میگه چرا به ما نمیگید همین؟ وام نوسازی برای خونه‌های قدیمی، نه اینکه از محل کار آقای یوسف میخوام بهش بدم. مریم جون بعداً راجع به این موضوع با هم صحبت می‌کنیم. حسابی که یوسف برات توضیح داده. بله. در هر صورت از نظر من این آدما مشکوکن. بله. همین. بله. شما بفرمایید تو محل خدمت یوسف. برو شکی برو. دستی دستی خودمون آبا، دست خودمون بردیم، تحویلش دیدیم و دستمون رفعیم. واسه چی میگی من بدبخت شدم؟ جدی داد بیداد نکن و آبرومون رفت. مرد سبه جنبه اخراج داشته باش. جنبه اخراج داشته باش چیه؟ الان چه شبی؟ الان باید ماه بانو امشب بیاد خونمون. من چه جوری برم خونه؟ بیاد مادرته. آخ شما بهش بگو دکتر رادیو در جایگاه مادر چی میگه؟ نمیشه کاکو. ببین من بخوام راجع به دکتر رادیو و مادر بگم مسلمی افتاد من میشه، اما کم کم یه جوری دارم عذاب وجدان میگیرم. برای چی؟
ببین یکی از اخراج ایشون یکم به خاطر هم مسئولیت فرهنگی اقتصادی ها من هر جور شده باید سفارش ایشون و هر کی که میدونم بکنم خودم باشه سفارشش میکنم حتما آقا برو تو رو خدا باشه چشم شما شروعش نکن دیدی مامان حقا اومدم شما آروم باشی دیدی گفتم دایی حرفیو بزنه انجامش میده دیدی وای وای یادته چقدر میرفت و میومد تا خونه خاتون رو بخره حالا اومده بخره بفرمایید در به در شدم آواره شدم خونه زندگی من دستم رفت آروم باشم شکایت میکنیم وکیل میگیریم سند خونه به ناممون نیست ولی خرج و مخارج که مشخصه مملکت قانون داره همینجوری که نیست داره هر خرجی کردیم پستون میده ما سند و مدرک نداریم درست به نام مادرمون که هست بابا جان رضایت خاتونم گرفته چی میگی خاتونم نخواد ارث که میبریم گفته سهمیو که بخشیده پس میگیره بگیره خاتونم منزه خودش ارث میبره برای خاتون چیزی نمیمونه یک به چهار حالا هر چی یک به دو که ارث میبریم نه خیرم یک به سه مائده هم هست وای هرچی حالا برو یه جون اینا رو رد کن برن تا مامان بویی نبرده بعدم ببینم چه خاکی به سرم بریزم سرمون عزیزم سرمون مریم جون قربونت برم برو بگو قلمکاری نیست رفت دیگه هم برده میگرده برو بگو ای پس 40 میلیارد سم به بابام چی میشه تکلیف خودتو مشخص کن خونت برای مهمه اون 40 میلیارد که رو هواست دوتاش مینا خانم بر. مینا خانم اومدم مامان جون اومدم برو بگو رفت برو بگو رفت ای وای شما چرا اینجا وایستادی؟ کجا باید وایمیستادم؟ یعنی چرا برفتیم داخل؟ کلیدم کجا بود که برم داخل؟ آخ ببخشید ما همیشه یک کلید میذاریم زاباس و جا کفشی بردارم ببخشید مریم از بچگیش همش استرس داره فکر میکنه میخوان ازش خونش رو بگیرم الانم که بار داره دست و سر شده سلام عرض کردم خدمتتون علیک السلام اونم برای اینکه جوابش واجبه رفت دایی رفت همون جور که شما فرمودین پسرش اومد دنبالش بردش دیگه هیچ مشکلی نیست بله بله بابای من سهمش کجا بود اونم 40 میلیارد 40 میلیارد جناب کوچکیم جانم شما میتونی روی این ساخت دو طبقه دیگه هم بسازی مجوزش هم با خودی من تصدقتون قربان تصدقتون نه 4 طبقه دایی لحظه دیگه خیلی تصدقتون میشه باید سلام حالتون خوبه ممنون خانواده خوبه دایی میشه یه لحظه به من توجه کنید آقا جون شرکت امروزا حال هوایی دیگه ای داشت من خیلی خوشحالم که شما اینجا میخوام بدون یه گزارش بدم که تو این یه هفته من چی کار کردم این لیستی است که شما دستور داده بودین من آماده کرد چند نفرم قرار بود پاداش بگیرن آقا چون اونا رو هم درستش کردن دو سه تا دونه خرابی دستگاه داشتیم یدکی ایرانی براش خریدیم دارن مثل ماه کار میکنن حرفی شما درست درمه آقا جون لیستی حقوقی به چارم آماده کردیم همونجور که همیشه و هر سال میگوین که قبلی ماه مبارک رمضان حقوقی به چار تو جیبشون باشه امسال هم ایشالا همونجور میشه فقط موندست امضا شما دادم رفت آقا جون من با دکتر چلمقانی صحبت کردم گفت این فراموشی ها اینا مالی 2-3 روز اول است شما سالمی سالمی تموم شده رفت اینا رو خود دکتر به تو گفت بله آقا جون دکتر چلمقانی ها متخصصه رو تخصصش اینو گفته است شما برای من میتونین فیلم بازی کنین ولی برای اون که دیگه نمیتونین که اینا رو من خودم به دکتر چلمقانی گفتم بهش گفتم این شوک و فراموشی عصبی فقط چند روز اول بود تموم شد رفت آقا جون پس برای چی این بازی ها رو راه انداختین؟ آخرش میخوایم به کجا برسیم میشه برای منم بگم یوسف یوسف چی؟ یوسف چه قشنگی پدرشه ها ای کاش یه تارمو از جذبه و هیبت پدرش به ارث میبرد بله ولی اگه یه ذره سیبیلاشو بلند کنه خیلی شبیه میشه
حشمت یگانه، حشمت تکرار نشده. بله. یوسف؟ یوسف چی؟ یوسف جواب تلفنشو نمیده. خب لابد از صبح تا شب بهش زنگ میزنی و مزاحمش میشی. نه، امروز صبح که شما اومدی من مگه من به تو نگفتم وقتی دارم میام بهش خبر ندی؟ منم خبر ندادم. پس تلفن برای چی میخوای؟ من میخواستم بهش بگم که غذا از بیرون بگیره. غذا از بیرون بگیره؟ بله. یعنی شما هر وقت مهمون دارین غذا از بیرون میارین با اینکه تو خونه بیکار و راحت نشستی؟ نه نه، امروز صبح که شما اومدین من با این حقوق کارمندی پسر بی هیبت و بی جذبه من. نه امروز صبح که شما اومدین من مشغول تمیزکاری شدم، یادم رفت. بسه بسه دیگه، نمیخوام چیزی بشنوم. اوه موندیو، پیر مرد بنده خدا مریض احوال بود، حالش که خوب شد رفت. البته شما حق دارین حرفای ما رو باور نکنید، ولی خودتون میتونید به این تک تک واحدا رو بگردید. جناب کوچکیان جان، امکانات کامه، کنتوری آب، برق، گاز، مجزا، در پارکینگ برای ورودی ماشین 4 تا. دایی همین آقای اسد، بذارید بیاد خونه خاتون کیشیک بده. اگه دیگه قلمکاری دید ما خودمون یه باره جمع میکنیم میریم. خواهرزادتون هستن؟ خیلی خوشبختم. کوچیک شما کوچکیان. جناب کوچکیان جان، شما بهتر با این محل آشنا. گل و گل کاری، سبزه و درخت کاری، رودخونه که آبش اومده تو این مادی. رودخونه که قربونتون برام، خشکه متاسفانه. محل که خوبه. دایی شما میدونی که ما گیره چه گرگایی افتادیم. دایی میدونی که مطیع شوهر بودن برای زن واجبه. اگه سایه شما نباشه ما که یتیم، شوهرامونم گرگ. جناب کوچکیان، از محل همسایه‌هاش که شما با خبرین حرف ندارم. واقعا سر تا سر کوچکه بگردی، یه جوانی بیکار، معتاد، عذاب نمیچوری. یه دونه عذاب داشتیم، غلام ما که اونم با یه سکه ازدواج کرد و رفت. خیلی خوبه. خب دایی یه اشتباهی شده دیگه. اگه قرار باشه شما پشت ما بچه یتیما نباشی که مادر شوهر شما بعد از مدت‌ها به دیدن شما اومده، اونم بعد از مدتی که پسر من این خونه رو ساخته، همسر تنها پسر من، عروس این خانواده، راحت آسوده میخواد بره از بیرون غذا سفارش بده. شما یه لحظه اجازه بدین، اونم وقتی که باید جشن بگیری یا خواهر تو فامیل دور و نزدیک و دور هم جمع بکنی. ببخشید یه لحظه اجازه میدین که من حرف بزنم؟ تو اصفهان رسمه مهمونیای بزرگ و رسمی که به افتخار حضور مادر شوهر برگزار میشه شبا میگیرن، اونم وقتی که وسط هفته است، چون مردم روز سر کارن. اصلا غذای بیرون مناسب نیست، من خودم غذا میپزم. باش شما هر کاری دلتون بخواد بکنید، چیزی درست میکنم که یوسف دوست داشته باشه. دست شما هم درد نکنه. اگه زشته، اگه کارم بد بوده، اگه نباید میکردم، اگه فضولی بوده، اگه سرک کشیدن تو حریمی خصوصی بوده، هر چی که بوده سا، بدترین کارم که بوده آقا جون، من مجبور بودم. من برادون نگران بودم آقا جون. من 1000 تا نسال تو این سرم میپیچید، نمیذاش نفس بکشم. خب اون وقت تو چی دستگیرت شد ها؟ چرا دروغ بگم؟ یکی رو بردم گاز صندوق، اینو باز کرد، تمام مدارکی گذاشته رو نشستم از اول تا آخر خوندم. ببین پسرم، من که بهت گفتم وقتش چی برسه همه چیزو برات میگم. تو پسر منی، تو وجود منی، تو همه چیز منی. من همه چیزو برات میگفتم. آقا جون شما همه رو از اول تا آخر منکر شده بودین. میدونستم که این بازیه منو تو قبول نمی کنی. تو انقدر باهوش هستی که به فهم من دارم رول بازی میکنم. آره بابا جون. بله فهمیدم، اما علتشو نمیدونم آقا جون. علت این کارا چیه؟ من همه چیزمو به نام تو زدم، خونه، کارخانه، هر چی که داشتم.
هر چه که در تمام عمرم جمع کرده بودم، اون چه که داشتم و نداشتم همه را به نام تو زدم. چون به تو اعتماد داشتم، بهت گفتم پسرم حوصله داشته باش، همه چیز برات میگم. گفتم صبر داشته باش، اما تو حوصله نکردی. حتی به اندازه یه هفته به من اعتماد نکردی. آقا جون کجای گریه بخندم، کجای خنده بگریم، که پشت گریه و لبخند